Tonight, what I'm going to try to do is help give us a foundation for who God is, and is there a God? خب امشب کاری که من میخوام بکنم اینه که میخوام ببینیم خدا کی هستش و یک فرم مشخص از وجود خداوند رو میخوام در موردش صحبت بکنم. Many people believe that science and faith are opposed to one another. خب خیلی از آدما بر این باورن که علم و دانش با ایمان به خدا داشتن دو تا چیز مخالفه، اصلا جداست. However, I believe that faith in God is a reasonable explanation for how the universe came into being. خب البته من این باور رو دارم که توجیه‌های خیلی قابل باوری وجود داره در مورد اینکه خداوند کیه. And it's backed up furthermore by evidence. خب حتی میتونیم اینا رو به وسیله اون سندهای قابل دسترسی هم به اثبات برسونیم. It is true that I cannot prove that God exists. I can't give you 100% proof. خب البته که من نمیتونم 100% به شما یک سند قابل لمس یا قابل دیدن بدم که خداوند 100% وجود داره. But also science is not necessarily something that you can prove every theory 100%. خب البته هم علم و دانش یک چیزی نیست که 100% اون هم بتونه وجود خداوند رو اثبات بکنه. What science does and what we do as people of faith is put forth reasonable explanations. خب ولی کاری که ما میکنیم مردان خدا یا مردان ایمان، کسایی که ایمان دارن و علم، این دوتا هم که ترکیب بشن یک توجیهات قابل درکی رو در مورد وجود خداوند به ما میده. We put forth a theory and we test it and we use science, we use our experience, we use our faith to try to prove something. خب ما در واقع اون تجربیات خودمون رو همراه با ایمانمون رو همراه با اون علم و دانش رو با هم ترکیب میکنیم و با هم وقتی که اینها رو با هم در میامیزیم وجود خداوند رو میتونیم بیشتر اثباتش کنیم. So ultimately, I don't believe that it is an either or situation. خب در نهایت خب فکر میکنیم که یا به قول معروف موقعیتی وجود نداره That it's either faith or science. خب که بتونیم درک کنیم این آیا ایمانه یا علم و دانشه. Because I believe that God does not stand in opposition to the laws that govern the universe. خب ما در واقع بر این باور هستیم که خداوند برخلاف اون قانونهایی نیست که ما باور داریم حکمرانی میکنه کائنات رو. I believe that as the giver or the creator of the universe, he does not have to stand or compete against the creation of the universe. خب اون به عنوان خالق نیازی اصلا نداره که بخواد با مخلوق خودش سر این که حالا وجود داره یا نداره بخواد بحث بکنه، بخواد اصلا مخالفت بکنه یا بخواد در رقابت باشه. So when scientists often talk about the universe or how it came into being, they'll use topics or subjects like time, space, energy, mass. خب اون دانشمندان معمولا یا اون عالمان معمولا در مورد چیزهایی که به قول معروف اون به وسیلهش که خداوند رو میخوان در واقع اثبات بکنن از طریق فضا، انرژی و زمانه. And it's reasonable to think that if he is able to create those things, then he is not in opposition to them. خب اگه بخوایم به این فکر بکنیم که خداوند خالق این چیزا بوده، خالق زمان بوده، خالق انرژی بوده، خالق به قول معروف فضا بوده، دیگه نیازی نیست که بخواد چیز بکنه، بخواد رقابت بکنه، بخواد مخالفت بکنه با این چیزا. So while those are natural elements or natural subjects, he is supernatural. So that's how a supernatural God could create something
that is natural. خب اگر اینها چیزهای طبیعی هستن که ما بهشون داریم میپردازیم، خداوند سوپرنچراله، یعنی یک چیزی بالاتر از اون طبیعت، بالاتر از عنصرهای طبیعیه که این چیزهای طبیعی رو خلق کرده. Now, the next point that I would like to make is to say that scientists believe, like Christians, that the universe was created in a singular event. خب دانشمندا بر این باورن، بعضی مسیحیان بر این باورن که خب جهان در یک اتفاق خیلی ساده و ناگهانی به وجود اومده. In other words, they would call it the Big Bang. خب که بهش میگن بیگ بنگ، یک انفجار بزرگ. And that out of literally nothing came the universe into being. خب یهو خلق شده، از هیچی اومده بیرون، یهو اون کائنات از هیچی یهو یک انفجاری رخ داده، یهو پدیدار شده. And many Christians who are scientists also feel that this lines up directly with the scripture that we see in Genesis 1:1. خب حالا ما میخوایم به در واقع اون پیدایش باب 1 آیه 1 بپردازیم، وقتی که میخوایم ببینیم جهان چجوری خلق شد. The very beginning of the Bible in the Old Testament, in the book of Genesis, reads, it says, "In the beginning, God created the heavens and the earth." خب در پیدایش باب 1 آیه 1 میبینیم که در آغاز خدا زمین، آسمان ها و زمین را آفرید. Or in Hebrews 11:3, it says, "By faith we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what was visible." یا در عبرانیان باب 11 آیه 3 این رو می‌بینیم، به ایمان در میابیم که کائنات به وسیله کلام خدا شکل گرفت، بدان گونه که آنچه دیده میشود از چیزهای دیدنی پدید نیامد. And just a subset of this argument would be something that is called, we call it the fine-tuned argument of the universe. خب این رو که میبینیم در واقع این مکاشفه کائنات، جوری که کائنات به وجود آمد از طریق اون مکاشفات علمی که ما میتونیم انجام بدیم. This is a relatively new area of science where scientists are discovering that the world, the universe is tuned with perfection, that any one condition that could have changed in the very beginning, we would not have life today. خب در واقع اون دانشمندا بر این باور هستن اونجوری که جهان خلق شده، اونجوری که به اون حالت شکل دستوری پلن، یعنی پشت سر هم درست شده، اگر که این اتفاقات نمی افتاد، اگر اونطوری که خداوند دنیا رو خلق کرد انجام نمیشد، شاید هیچ وقت الان در حال حاضر ما اصلا دنیایی نداشتیم، کائناتی وجود نداشت. And many people of faith see this, or they can read this in their scripture, they can see this in the beauty of how God has made the universe, that everything seems perfectly ordered and wonderfully made. خب خیلی از مردان و زنان خدا، مردان و زنان ایمان، وقتی که کتاب مقدس رو میبینن چقدر خوشگل و زیبا خداوند جهان رو خلق کرده، به این زیبایی با دستور پشت سر هم، جوری که میدونسته اول چی رو باید خلق بکنه، بعد پشت سر اون، و به ترتیب همینطوری تا جهانی که الان میبینیم تکامل، یعنی تکامل جهانی که الان میبینیم طبق اون نقشه خدا بوده. A simple example would be to say DNA. If you look at a human, you see us, you see our bodies, it's very simple. But as we scan in and we look closer and closer, DNA shows us, or the molecules of our body, how fine-tuned that body is. خب ما بدن خودمون رو به یک نگاهی اگر به خودمون بندازیم، می‌بینیم بدن خودمون رو، چیزی که در ما رو به قول معروف اون تشخیص میده، یعنی دی ان ای وجود ما، وقتی که حالت بیرون ما خیلی ساده است، ولی اگه عمق وجود یک انسان بخوایم نگاه کنیم، اون دی ان ای مشخص میکنه چقدر اون درون ما حالت منظم و مرتبی به وجود اومده.
We know that if something is out of sync in our body, we can become ill. خب خب فکر اینا تصور بکنید ما چطوری میتونیم مریض بشیم اگه یک چیزی از بیرون وارد بدن ما بشه. The same is true for the very creation of life, that scientists believe that the conditions are so finely tuned. If there was one thing out of many, many millions, it would have prevented life to even exist. خب دانشمندان بر این باورن اگر اینطوری که زمین الان در واقع درست شده خلق شده اگر کافی بود فقط یک چیز کوچک یک چیز بسیار ریز در این خلقت خداوند اگر دستکاری میکرد یا یک چیزی رو طبق برنامه خودش خلق میشه الان اون زندگی امروز این دنیای One scientist gives an example. He calls it the billion dime example. خب دانشمندان یک در واقع یک مثالی رو آورده به اسم بیلیون دایم. If you take a dime or a 10, we'll say a 5p coin, and you took them and you laid them on the continent of North America, خب این رو در واقع شما اگر اون یکی از دانشمندان این مثالی رو برده اگر دور قاره آمریکا رو با 5 پنسی همینطوری بچینیم so you covered North America and then you stacked all those 5p coins all the way to the moon. خب اگر تمام اون 5 پنسی ها رو در آمریکای شمالی بچینیم و همینطوری رو هم انباشته بشه بره بالا تا برسه به ماه. I think it's roughly 239,000 miles from Earth to the moon. 239,000 مایل مسافتش. And then you replicated that 1 billion times. So you have 1 billion continents, North American continents of these towers of dimes, 1 billion of them. خب فکرشو بکنید 1,000,000 آمریکای شمالی میتونن تو این فاصله قرار بگیرن. You took one dime and painted it red. خب یک دونه از اون 5 پنسی ها رو بردارید و رنگ قرمز کنید. You stuck it in those, somewhere in the pile of 1 billion dimes. خب بذارید یک جایی تو اون بدنه اون 1,000,000 دایم یا اون سکه های 5 پنسی. You blindfolded a person and then asked him to pick out that dime, and he found it. خب تصورش رو بکنید یک آدم نابینا رو بیارید بگید حالا اون یک سکه رو که من رنگ کردم تو این 1,000,000 پیدا کنم اون پیداش. Those are all the conditions that were necessary to create life. خب این تمام این شرایط و در واقع اون شرایطی بوده که نیاز بوده که زندگی به وجود بیاد. We read in the scripture in Psalm 139, it says, "For you created my inmost being. You knit me together in my mother's womb. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful." That full well. خب اینجا در مزامیر داوود باب 13 و 14 میخونیم زیرا باطن مرا تو آفریدی تو مرا در رحم مادرم در هم تنیدی تو را سپاس میگویم زیرا عجیب و مهیب ساخته شدم اعمال تو شگفت انگیزند جان من این را نیک میداند. Now, the next point I would make would be more of a rational and a logical argument for the existence of God. خب مبحث بعدی که میخوایم در موردش صحبت کنیم در مورد اون توجیهات گویا و منطقی در واقع خداوند وجود خداونده. I would say that it's entirely rational and logical to believe that there is a God or a transcendent being who created the universe. خب این که ما میتونیم این رو در واقع اثبات بکنیم که هم منطقی هم گویاست که یک خالق باهوشی بوده که این کائنات رو خلق کرده. Just like we know that it's rational and logical to think that a husband and wife will have a child, they can produce life. خب شما تصورش رو کنید خیلی واضح و گویاست که ما این یک زن و شوهر یک فرزندی رو دارن که اون براش دارن تهیه میکنن زندگی رو. That life creates life. زندگی رو خلق میکنه. The opposite, that out of something or that out of nothing
came something is really illogical to believe. خب تصورش رو بکنیم، خب غیر منطقیه این رو فکر کنیم از هیچ چیز یک چیزی به وجود بیاد. So many scientists believe, and many people who are non-scientists also believe, that there was literally nothing that existed before the Big Bang. خب خیلی از دانشمندان محققا بر این باورن که قبل از بیگ بنگ هیچ چیزی وجود نداشته. So this means there was no time, there was no space, there was no energy, no mass, nothing. خب نه هیچ فضایی وجود داشته، نه هیچ سرزمینی، هیچ چیزی وجود نه هیچ زمانی وجود داشته، نه هیچ انرژی وجود داشته. هیچ چیزی نبوده گویا باشه که قبل از بیگ بنگ بتونن بهش بگن که چیزی بوده است. And so the reasonable explanation and logical explanation that Christians and other people, if they put forward, is that out of nothing came something because of God. خب ولی خب بر این باور هستن که بقیه بر این باور هستن که از هیچ چیز خداوند خلق کرد زمین رو، یعنی از اون چیزی که میگن هیچ چیزی داخلش وجود نداشت، خداوند یک چیزی رو خلق کرد. And then it's also a logical argument to believe that if we are personal, if we are beings that have our own soul and our ideas and thoughts and feelings, if we've been created, then the person that created us is also a very personal creator. خب خودمون رو تصور بکنیم اگر که ما وجودمون وجود داره، اگر این که خب به عنوان یک شخص، به عنوان یک انسان روح داریم، جسم داریم، جان داریم، پس این رو میتونیم تصور بکنیم کسی هم که ما رو خلق کرده یک وجودی داره، یک چیزی هست که ما رو به وجود آورده. But this personal creator is very different from his creation. He is non-physical, he is timeless, he is changeless, he is all-powerful. خب ولی اون خالق شخصی ما خیلی با ما متفاوته، به خاطر اینکه اون بی زمانه، اون جسم فیزیکی نداره، خیلی قدرتمنده و کاملا متفاوته با ما. But that personal creator has also created moral values, objective duties as well. And that would be my next point. خب نکته بعدی که میخوایم بهش اشاره بکنیم که اون خالق شخصی ما خب در واقع یک وظیفه های عملی به قول معروف انجام داده، برای ما گذاشته که حالا در موردش توضیح میدیم. So a moral value is not simply something that is just a byproduct of nothing. It didn't come out of evolution or just a series of random events, but from a personal God. خب یک ارزش‌های اخلاقی که اصلا نمیشه از هیچ چیزی اینا به وجود اومده، از هیچ، یعنی هیچ چیزی دستن در کار نبوده که این ارزش‌های اخلاقی به وجود بیاد، بلکه یک خدایی وجود داشته که این ارزش‌های اخلاقی رو برای ما به وجود آورده. Increasingly, scientists and philosophers are questioning, where does our sense of right and wrong come from? خب خیلی از دانشمندان محققا خب این سوال رو در واقع خیلی باهاش چالش دارن، خیلی باهاش به قول معروف بحث دارن که تشخیص خوب و بد انسان ها از کجا میاد. And many scientists would say that it was just a product of evolution, but there's a whole group that would say that does not answer the question of where it truly came from. Why is right right and wrong wrong? And we know this in our hearts. خب خیلی ها بر این باورن که یک چیزیه که به هر حال شاید وجود داره، به قول معروف یک چیزیه که بی دلیل میتونه باشه، یعنی ولی خب خیلی ها بر این باورن نه اینطوری نیست. وقتی که ما یک چیزی رو حس میکنیم که درسته، یک چیزی رو حس میکنیم غلطی، از قلب ما میاد، یک چیزیه که درون ما یک نفر گذاشته اینا. Christians believe that this creator, that God who created the universe also imprinted upon us or put upon our hearts
what is right and what is wrong, or morality. خب بر این باور هستن مخصوصا مسیحیان که خب خدایی که ما رو خلق کرده این رو به حالت یک فیض، این رو به حالت یک حس درون ما گذاشته که بتونیم تشخیص بدیم خوب و بد رو. And God expressed his laws or his morality through the Bible. خب خداوند قوانینش رو و تمام اون اخلاقیاتش رو از طریق کتاب مقدس به ما نشون میده. So my next point would be that we see that Jesus is the ultimate evidence for God. خب نکته بعدی که در موردش میخوایم صحبت کنیم شخص عیسی مسیحه که اون سند نهایی وجود خداونده، سند حقیقیه، تکمیلیه در واقع. Jesus evidenced or demonstrated who God is in his ways. خب عیسی مسیح ثابت کرد و این رو پایه‌گذاری کرد، نشون داد که خداوند کی هستش. First we see that Jesus comes into history with an unprecedented sense of divine authority. خب عیسی مسیح رو میبینیم که وارد تاریخ میشه به وسیله در واقع یک قدرت خاصی که یک حس قدرتگونه، یعنی یک قدرتی که مال خودشه. That he is God. He uses phrases like I am. خب اون اعلام کرد که من هستم، من خداوندم. با گفتن من هستم. He works miracles. He brings to reality the prophecies of old. خب اون معجزات انجام میده، نبوت میکنه. He then announces the kingdom, and we see the fruits of the coming kingdom. خب در مورد پادشاهی خداوند رو خبر میده و ما میبینیم که ثمرات اون کارش رو، ثمرات تمام اون نبوت‌ها و معجزاتش رو میبینیم. He fulfills a particular prophecy in Isaiah 53 that says that his life, death, and resurrection are foretold. خب در نهایت میبینیم که اشعیا 53 داره در مورد تکمیل میکنه نبوتش رو، همونطوری که اشعیا 53 میگه با زندگی، با مرگش و با رستاخیزش. And then specific to the resurrection, there are 4 established facts that help us see the evidence that God exists in the person of Jesus. خب مشخصا در مورد رستاخیز عیسی مسیح 4 تا حقیقت وجود داره که کمک میکنه که وجود خداوند رو بهتر بفهمیم در. And these 4 facts, when I say established, I mean they are generally not disputed by people inside the church or outside the church. Many people who are not believers would say these are facts. خب خیلی از این حقیقت ها، خیلی از این باورها توسط آدمایی که تو کلیسا بودن یا نبودن در واقع انسان هایی بودن که حتی باور نداشتن خداوند رو، ولی خب این حقیقت ها رو گفتن وجود داره. First, we see a Jew named Joseph of Arimathea. He buries Jesus in a tomb. That's not just in dispute. خب ما یوسف نامی رو می‌بینیم اهل رامه که عیسی مسیح رو در یک مقبره دفن میکنه. That tomb is then discovered empty by women followers and others. خب می‌بینیم بعد از در واقع رزورکشن عیسی مسیح می‌بینیم که قبر خالیه به واسطه زنانی که میان در واقع به ملاقات عیسی مسیح و با قبر خالی روبرو میشن. Third, different individuals and groups at different times and locations saw the resurrected Jesus. خب افراد مختلف دیگه یا گروه‌های مختلف از مردم و مخصوصا حواریون در زمانهای مختلف در موقعیت‌های مختلف با عیسی مسیح برخاسته روبرو میشن. And fourth and finally, perhaps the strongest piece of evidence, خب چهارمین حقیقت که قوی ترین حقیقت و محکم ترین حقیقت در مورد وجود خداونده، there are suddenly and sincere, previously doubting disciples who now believe in the resurrected Jesus. ما اینجا ناگهان اون
پیروانی رو میبینیم که به عیسی مسیح به رستاخیزش، به خودش، به قدرتش شک داشتن، ولی الان برای عیسی مسیح و درون اعتقادشون میمیرن حتی برای عیسی. Many of them die for this belief, sharing the good news. خب در راه رسوندن اون خبر خوش برای عیسی مسیح میمیرن. Now the vigor or the strength which they shared the good news and the results further testify to the power of God and thus the reality that God exists. خب با اون قدرتی که در گسترش اون خبر خوش داشتن این حواریون، اون وجود حضور خدا، اون قدرت حضور خدا رو داره نشون میده. And he exists primarily by working through his believers. خب و اون واقعا وجود داره از طریق حضورش در وجود ایمانداران، کسانی که به خداوند ایمان دارن. Now the final proof that there is a God, I would say, is that you can personally experience God. خب نهایی ترین به قول معروف نکته‌ای که میشه برای حضور خداوند و تجربه های شخصی ماست که با خداوند داریم. You can know God apart from argument or logic, or you do not need a degree. خب شما میتونیم خداوند رو به دور از تمام به قول معروف درگیری‌ها، به دور از تمام مباحث بتونیم بشناسیمش. And this personal experience is exactly how the disciples encountered Jesus and became believers. خب دقیقاً این موضوعی بوده که تمام حواریون عیسی مسیح به صورت شخصاً باش روبرو شدن تا تونستن عیسی را بشناسن. They saw and lived with Jesus. اونا عیسی را دیدن، باش زندگی کردن. And then they saw and lived, ever so briefly, with the resurrected Jesus. خب حتی بعد از رستاخیز عیسی مسیح هم اونا شاهدش بودن، هرچند کوتاه بود مدتش. And their experienced reality gave significance or purpose to their lives. خب و اون حقیقتی که براشون آشکار شد بعد از رستاخیز عیسی مسیح بهشون یک هدف خیلی قوی داد برای ادامه دادن. They did not use an argument of science or where the universe came from to experience God. خب اونا به هیچ عنوان بحث و گفتگو نکردن در مورد اینکه دنیا چجوری به وجود اومده یا با علم و دانش و دانشمندا به هیچ عنوان بحث نکردن. An example that I could give for this would be, I'm married and I love my wife, and yet you cannot fit my love for my wife into an equation. خب میتونم تجربه شخصی خودم رو بگم. من و همسرم با هم ازدواج کردیم، من عاشقشم، ولی خب شما نمیتونین عشق رو که بین من و همسرمه شما نمیتونین ببینینش. چیزی نیست که قابل دیدن باشه. Hopefully my wife would know and experience my love as well. خب بیشک و خوشبختانه همسر من همون عشق من رو تجربه شخصی کرده و میدونه که من عاشقشم. So ultimately, when we think about personally experiencing God, we need to make sure we don't let fine-sounding arguments cloud the inner voice of God in our hearts. خب ما وقتی که در تجربه شخصی با خداوند هستیم نباید بذاریم چیزهای بیان قلبمون رو ابری بکنن، قلبمون رو به قول معروف آلوده بکنن که اجازه ندن اون تجربه شخصی رو با خداوند داشته باشیم و بخوایم بشناسیمش. The study of science, thoughts of philosophy, they should help support our belief in God, but ultimately He is to be experienced. خب بیشک که اون علم، دانش، فلسفه باید به ما کمک بکنه که حضور خداوند رو، وجودش رو بیشتر درک بکنیم، ولی تجربه های شخصی ماست که به ما کمک میکنه که حضور و وجود خداوند رو بیشتر درک بکنیم. And He is experienced through His Son, Jesus Christ. و خب اون در واقع از طریق فرزند خودش عیسی مسیح اون تجربه رو برای همه ما به وجود آورد. The Bible in the letter of James says, "Come near to God, and He will come near to you." خب نامه یعقوب رو اگر که ما ببینیم باب 4 آیه 8 به خدا نزدیک شوید و او به شما نزدیک خواهد شد. Next, we will look at how do we experience God? How do we know who He is? خب در بحث‌های جلوتر میخوایم این رو ببینیم که ما چطوری خداوند رو تجربه بکنیم. And we will consider that question by looking at considering the question of, is the Bible reliable?
خب و این که این سوال برای ما به وجود میاد آیا کتاب مقدس قابل در واقع چیز هست که بهش بتونیم اعتماد بکنیم، قابل تکیه کردن هست؟ And hopefully with that, we will put into practice that we will come closer to God through his son Jesus. خب و ما میتونیم اونو به صورت شخصی عملا در زندگیمون هم به قول معروف انجام بدیم به توسط پسرش عیسی مسیح که ببینیم آیا کتاب مقدس قابل باور هست، قابل تکیه کردن هست. Amen. آمین.